به نام خدا. کتاب صوتی امی کودک کهکشانی. تقدیم به تمام کودکان از هر سن و سال و هر قوم و مکانی که در مسیر زیبای سازندگی و میراث بردن کره زمین جدیدی گام برمی‌دارند که ما بین انسان‌هایش مرزی نیست. کتاب نوشتن وقتی نویسنده نباشی کار سختی است. وقتی که خردسال باشی سخت تر هم می شود. اما مجبورم بنویسم چون دوست کهکشانی از من چنین خواسته. نامش امی است. می خواهم ماجرایی را نقل کنم که به دلیل خوششانسیم با او تجربه کردم. او گفت در عوالم پیشرفته‌ای که او هم به همانها تعلق داشت، بزرگسال یا رشد یافته کسی است که دلیلی برای حسرت خوردن در زندگی ندارد و اینکه آدم بزرگ‌هایی هستند که 15 سال دارند و کودکانی که 100 سال دارند. در ضمن هشدار داد که آدم بزرگ‌ها از این چیزها نفعی نمیبرند، چون باور داشتن به ترس و وحشت را حتی وقتی هم که دروغ محضند به معجزه و شگفتی حتی اگر درست باشد ترجیح میدهند. بنابراین به توصیه امی میگویم تمام این ماجرا خیال پردازی بیش نیست و قصه برای خردسالان است. پس باز هم میگویم که این فقط یک داستان است. اخطار. خطاب به آدم بزرگها: از ادامه دادن به خواندن بپرهیزید، خوشتان نخواهد آمد. با عرض معذرت، آنچه قرار است رخ دهد معجزه است. و آنان شمشیر خود را به خویش و نیزه را به داس حرث کردن بدل می کنند. اقوام دیگر نباید بر علیه هم شمشیر بکشند. دیگر نباید جنگیدن یاد بگیرند. عیسی مسیح. مقدمه. کلاس سوم دبستان بودم که طوفان سرنوشت مرا به آن سرزمین همیشه بارانی و خانه قوم خویشم پرتاب کرد. کودکی درونگرا بودم و از همان دوران کتاب نزدیک ترین دوستم شد. فراموش نمی کنم وقتی که پستوی زیر راه پله آن خانه را گشوده و آن را مملو از کتاب و مجله دیدیم در پست خود نمی گنجیدم. گنجی یافته بودم. با همان نیم سواد کودکی می بلعیدمشان. شبی مهتاب در بهار خواب آن پناهگاه کودکی در رخت خواب دراز کشیده بودم. آسمان را نگاه می کردم. خوابم نمی برد. آن خویش مهربان گفت ماه را نگاه کن. شبیه صورت آدمی زاد است. هر وقت که قرص ماه کامل بود، اگر هر آرزویی کنی برآورده می شود. و من همه سالهای بعد زندگیم همچنان کودکوار آرزوهای دائم التغییر خود را به ماه می گفتم تا پیش خدا واسطه شود. آن بخش کودکانم که همیشه با من بود و هست با ماه شب 14 در آسمان ها قرار ملاقات داشت. گاه در فانتزی هایم بشقاب پرنده را متصور می شدم که می آید و مرا با خود از این عالم خاکی دون می برد. همچنان مونس اصلیم کتاب بود، کوهی از داده ها و اطلاعات در هم و بر هم، درست و غلط را با هم داشتم، بی آنکه خردمند شده باشم. شبی در خواب دیدم که در کتابخانه‌ای هستم بسیار عظیم
که کتابهایش بر زمین ریختند و من مشغول مرتب کردن و دسته‌بندی آنها هستم. باید سر و سامانی به آن همه اطلاعات می دادم. سالها بعد در نقطه عطف دیگری از زندگی خود قرار گرفتم. در اوج یأس و ناامیدی و گمگشتگی این بار امی آمد. آشنای دیرینه که گرچه آسمانی بود اما پیش رویم قرار داشت. از وقتی با او آشنا شدم خیلی چیزها در زندگیم تغییر کرده است. تکه های پازل بسیاری در سر جای خود قرار گرفتند. کتاب ها، ماه، ستاره ها، آرزوها، خواب ها، انسان ها، عالم خاکی، تنهایی، معنای رنج ها، همه با امی معنای خود را تکمیل کرد. امی از من خواست با ترجمه کتاب امتیازم را بالا ببرم. پس چنین کردم. هنگام خواندن و ترجمه آن بارها ذوق زده شدم، گریستم و به فکر فرو رفتم. بیش از این حرفی ندارم جز این که بگویم از دختر کوچولویی پرسیدند به نظر تو چرا خوبی بهتر از بدی است؟ پاسخ ساده داد: چون خوبی قشنگتر از بدی است. اگر هنوز کودک الهی درونتان را با خود دارید، میدانم که سفر زیبایی را با امی در پیش رو دارید. راستی باور کنید یا نه، من هم بشقاب پرنده دیدم همین زمستان پیش. آیا شما هم به اندازه من به آسمان و ماه نگاه می کنید؟ مترجم.